میرسیم به پنجره میکسر. توی ویدیو قبلی پنجره چنل رک رو بررسی کردیم، براتون توضیح دادم همه بخش‌های مختلفشو که گفتیم ما با شماره هایی که داخل چنل رک به صداهامون، سمپلامون، وی اس هامون و چیزایی که داخل چنل رکمون اد میکنیم، شماره هایی که بهشون میدیم میتونیم لینکشون بدیم به میکسر. یعنی چی؟ یعنی مثلا من اینجا این هتمو ببین به شماره 24 لینک دادم. خب 24 روی میکسر شماره 24 مال این هته. ببین وقتی میزنم شماره 24 هم فعاله. ببین اگه بکنمش 28 فعال میشه. اوکی. حالا ما داخل هر اینزرت 10 تا اسلات داریم. ببین الان من روی اینزرت 24 م 10 تا اسلات دارم اینجا. خب این 10 تا اسلات مال اونیه که سلکت شده، اونیه که انتخاب شده. الان اینزرت 24 انتخاب شده، 10 تا اسلات اینجا دارم. بیام روی اینزرت 22 که نوشتم آپلیفتر، 10 تا اسلات دیگه دارم. خب حالا این اسلات ها چیه؟ ما روی این اسلات ها میایم افکت باز میکنیم. مثلا اینجا اسلات 1 من این اکولایزره، یا مثلا اینزرت 15 من باز یک 4 تا پلاگین دیگه، 4 تا افکت دیگه روش باز کردم. اگر من بیام روی اینزرت 24 که مال این هتم بود یه دونه افکت باز بکنم، مثلا یه دونه اکولایزر. خب ببین هر کار که میکنم بهش اعمال میشه. چرا؟ چون روی شماره 24 و شماره 24 من لینک به هت من. یه نکته خیلی مهم اینجا وجود داره. این اسلات ها سلسله مراتب داره. یعنی چی؟ یعنی افکت پایینتر اعمال میشه به افکت بالاتر. خب مثلا من میام یه دونه کمپرسور باز میکنم، یه اکولایزرم که از قبل داشتیم. الان کمپرسور پایین اکولایزره. خب اول اکولایزر روی شماره 4، یعنی روی اسلات 4، کمپرسورم هم که روی اسلات 6. پس یعنی صدای من اول میره داخل اکولایزر، اکولایز میشه و بعد صدای اکولایز شده میاد داخل کمپرسور. حالا من با این غلطه که وسط موز اینو میچرخونم میارم بالا. حالا چی شد؟ اول صدای من کمپرس میشه و بعد میاد روی اکولایزر، یعنی و بعد از اینکه کمپرس شد صدای کمپرس شده اکولایز میشه. حالا ممکنه با خودتون بگید چطوری من الان این پلاگینا رو اد کردم؟ اینو میزدم سریع یک صفحه میومد، یک کلمه عکس روش کلیک میکردم میومد. روی هر اسلاتی که میخواید افکت رو باز بکنید کلیک راست میکنید و تمام این پلاگینا میاد. روش دیگهش چیه؟ کلیک چپ که به صورت لیست میاد. حالا اینجا یه نکته خیلی مهم میمونه. مثلا من اومدم اینجا این اکولایزر رو باز کردم، یه سری تغییرات دادم، یک فرکانسایی رو کم کردم، یه فرکانسایی رو زیاد کردم، یه همچین شیپی رو مثلا چیدم. من میخوام اینو کپی کنم توی یک اینزرت دیگه. مثلا الان روی اینزرت 24 میخوام بیاد توی اینزرت 25. چطوری این کارو بکنم؟ روی این فلش بغلش که بزنید تنظیمات مربوط به اون اسلات میاد. حالا اینجا میتونید بهش رنگ بدید، اسم بدید، نمیدونم هزار تا کار میتونید بکنید، دیلیتش کنید. ولی ما اینجا با این سیو پریست از کار داریم. خب روی اینکه کلیک بکنید یک پنجره باز میشه، میگه آدرس بده توی ویندوزتون. مثلا یک آدرس میدی، اونجا میره سیوش میکنه. خب مثلا توی درایو فلان، توی پوشه فلان اینو سیو میکنه. بعدن توی هر پروژه‌ای بخوای میتونی این پلاگین رو بیاری. اما میتونی همینو با کلیک چپ نگه داری بکشی. ببین الان داره میاد روی اون اسلاتی که روی اون اینزرتی که میخوای ولش بکنی. مثلا اینزرت 25 ولش کردم. ببین دقیقاً همون با همون تنظیمات اومد داخل اسلات 25. اینم از این. حالا یه وقت هست شما میخوای تمام این پلاگینا رو کپی کنی، نه که یکی یکی هی بیای کپی بکنی. خب کلا اینزرت 24 رو مثلا کپی کنی روی اینزرت 30، یا مثلا اینزرت 22، یا مثلا یه اینزرت دیگه مثلا اینزرت 18. میخوام اینو کپی کنم روی اینزرت 30. چیکار میکنی؟ کلیک راست، فایل، دوباره همون سیو اینجا هم هست. اینجا هم بزنی دوباره یه پنجره باز میشه، آدرس میدی تو ویندوز، کل این اینزرت رو سیو میکنی. ولی ما اینجا میخوایم اینو تو هم پروژه کپی کنیم. میگیرم میکشم داخل سی، ولش میکنم. ببین عیناً همون کپی شد روی سی. حالا من میخوام یه اینزرت رو ریست بکنم، یعنی هر چی پلاگین داخلش هست کلا این الان خام شه، کلا صفر شه. روش کلیک راست میکنی، ریست سلکتد ترکس، یعنی اون ترک هایی که سلکت شدن ریست بشه. الان من همین یکی رو روش کلیک کردم همین سلکت شده. ببین میگه مطمئنی قابل برگشت نیست، میگم اوکی، ریست شد. به همین راحتی. اینا چیزای خیلی کاربردیه که دارم بهتون میگم، یعنی کاربردی ترین چیزایی هستش که توی پنجره میکسر باید بلد باشید و وقتی حرفه‌ای میشید خیلی از اینا
استفاده میکنید. حالا گفتم سلکت، چطوری سلکت میکنیم؟ الان من روی هر اینزرت که کلیک میکنم اون سلکت میشه، انتخاب میشه و این اسلات های مربوط به اون میاد. حالا مثلا من میخوام چند تا اینزرت رو با هم سلکت بکنم. خب مثلا اینزرت C، اصلا اینا رو ولش کن، اینزرت 6 تا 10 رو میخوام سلکت بکنم. اگه اینطوری بگیرم بکشم سلکت نمیشه. خب کنترل رو نگه میداری روی کیبورد، میگیری و میکشی. اوکی. حالا مثلا من تا اینجا میخوام اینو سلکت کنم، بعد میخوام 15 رو هم سلکت کنم. 6 میگم، شیفت رو میگیری و یه کلیک میکنی، روی هر کدوم که کلیک کنی همون سلکت میشه، دوباره کلیک کنی آن سلکت میشه، به همین راحتی. حالا مثلا من میخوام بیام این 40 تا این 10 تا اینزرت رو با هم یه تنظیماتی رو روشون انجام بدم، همه رو سلکت میکنم، ببین لولاشون همه با هم کم و زیاد. یا میتونم همه رو با هم بیام کلیک راست کنم، بزنم کریت گروپ و بزنم مثلا درامز. اوکی، ببین همشون یه گروه شدن به اسم درامز. یا اصلا یه چیز دیگه، میتونم همین کریت گروپ رو که میزنم اینجا رنگم بهشون بدم، مثلا بیام این رنگی کنم، ببین درامز به این رنگ، همشون شدن گروه درامز. حالا میخوام همه رو با هم ریست بکنم، دوباره کنترل رو نگه میدارم، میکشم با کلیک چپ کلیک راست، ریست سلکت ترکس. اوکی، همه رو برام ریست کرد. این 41 هم میخوام ریست بشه. خب این که تا اینجا چیز خیلی سختی هم نداشت، اصلا کلا قضیه سخت نیستش، چون دفعه اوله اطلاعات زیاده، ممکنه یه کمی گیج کننده باشه. شما چند بار که ویدیوها رو ببینید و تمرین بکنید کلا نرم افزار رو حرفه‌ای میشی بهش. حالا تا اینجا که اومدیم، تا اینجاشو براتون توضیح دادم، ساده هم بود. یه لایک برای ویدیو بزن، یه کامنت انگلیسی هم بذار، سابسکرایبت هم چک کن که نریخته باشه. بریم ادامه ویدیو. خب حالا بیایم در مورد همین اینزرتا چند تا چیز خیلی ساده دیگه هم که فکر کنم خیلیاتون بدونید هم بهتون بگم. ببینید مثلا این صدا، خب الان کلیک راست که میکنم فقط این اینزرت برای من روشنه، بقیه خاموش میشه. ببین با کلیک راست سولو میشه، دوباره کلیک راست آن سولو میشه، یعنی دیگه همه اینزرت های دیگه هم روشن میشه. با کلیک چپ هم که خاموش روشن میشه، صداش قطع و وصل میشه. اینی که اینجا میبینید پنه، اگر من اینو به راست بچرخونم اون بالا مینویسه، تو این دیسپلی که این بالا داریم تو FL استودیو اینجا مینویسه. ببین الان 100% پنه به راست. اینم که ولومه، چیزای خیلی ساده ایه. اینجا یه سری آپشن داریم که با این گزینه اگر برای شما نیست با این گزینه میره و میاد. ببین مثلا این صدا پن شده به راست، ببین این میاد برعکسش میکنه. اینجا ما یه ناب داریم که شاید اون اولا خیلی استفاده نکنید ازش، نوشته استریو سپریشن. این ناب مبحث ایمیجینگ، نمیدونم الان شاید خیلی زود باشه برای گفتنش. ما یه چیزی داریم توی صدا و توی میکس به اسم ایمیج. خب یعنی اینکه چقدر اون صدا باز باشه، فراگیر باشه، ساید باشه به اصطلاح، یا اینکه چقدر مونو باشه، وسط باشه. این صدا رو الان گوش کنیم، الان مونوه با اسپیکر یا هدفون. الان سایده، میبینید رفت بغلا، باز شد. یه گزینه خیلی پرکاربرد که اینجا داریم این حالت لامپ یا نمیدونم چیه، هر چی که هست، ولی این افکتاتون رو قطع و وصل میکنه. یعنی هر چی افکت اینجا دارید الان قطعه. ببین الان همه افکت ها خاموش. برای مواقعی که شما یه سری افکت رو باز کردی، صداتو میکس کردی و بعد میخوای ببینی که قبل از میکس چطوری بوده، چی کار کردی تا الان. خب اینو که خاموش میکنی برمیگرده به صدای اولیت. خیلی کاربردیه، ما توی میکس هی باید صدای اولیه‌مون رو بشنویم که خیلی دور نشیم از اون. اینم از این بالا رو من گفتم. ببینید این پنجره اسلاتامون که اینجا هست با این گزینه میره و میاد، این که خیلی راحته. اینجا ما یه گزینه داریم، اینو که بزنید به صورت اینطوری حجم داینامیکتون رو نشون میده، یعنی ویو فرمش رو نشون میده به اصطلاح. اینجا یه گزینه داریم برای نوع نمایش دادن این اینزرتاتونه. الان من روی واید 2 هم، اگه بذارم روی واید 3 یکم بزرگتر میکنه، اگه بذارم روی کامپکت خیلی اینزرتام کوچیک و فشرده میشه، و حالا من میذارم روی همون واید 2 هر طور که خودتون راحتید. حالا ما داخل هر اینزرت اینجا یه سری گزینه‌های دیگه هم داریم. ببینید اول از همه این که این یه اکولایزر سریع و دم دسته. خب
یعنی یه اکوالایزر حرفه‌ای نیست که شما بخواید با این میکس بکنید، ولی کارو خیلی وقتا راه میندازه و خیلی سریعه. کلا چیز خوبیه. اینو هم بزنید کلا اون اسلایدراش میره و به این صورت میتونید با موستون انجام بدید. یه نکته دیگه که وجود داره این تایمیه که اینجا هست. ببین یه علامت زمانه. خب اینجا هم هست. فرق نمیکنه، دوتاش یکیه. من رو این که بزنم میگه set in time. برای مواقعیه که شما مثلا یه صداتون یکم تأخیر داره، یکم دیلی داره. خب اینو میای میگی که آقا مثلا 20 میلی ثانیه زودتر یا دیرتر پخش بشه، یعنی 20 میلی ثانیه بهش دیلی میدی، یا هر چقدر میلی ثانیه، 80 میلی ثانیه، 60 میلی ثانیه، هر چند میلی ثانیه که بخوای میتونی بهش دیلی بدی، یا منفی 60. اوکی. یه چیز دیگه ای که اینجا مهمه بهتون بگم اینه. ببینید این اینپوت میکروفونتونه. خب مثلا من میام روی یه اینزرت خالی، اینو میزنم. الان من یه میکروفون متصل دارم، اینو میزنم. ببین الان صدام وصله. اینو اگه بذارم روی این، خب میبینی الان صدام داره به اینزرت 31 وارد میشه. خب اگه بیام اینجا مثلا بهش یک ریور، میبینی به همین راحتی. این اینپوت میکروفوناتونه. حالا من اینو میام خاموش میکنم، میذارم روی همین نان. خب این که تا اینجا خیلی ساده و ایزی بود و هیچ چیز پیچیده و سختی نداشت، ولی الان یه چیز، یعنی میرسیم به بخش خیلی مهمش. ببینید به این اینزرتا دقت کنید. از پایین همشون یه فلش اینطوری زده، یه سیم رفته. خب میبینی از پایین همشون این سیمه رفته. حالا این سیمه کجا رفته؟ اینجا. ببین مستر. ما اینجا 2 تا حالت همون اینزرت رو داریم که نوشته یکی مستر یکی کارنت. حالا این کارنت رو ما خیلی کار نداریم، این مستر خیلی مهمه. همه اینزرت های ما در نهایت رفتن به مستر. اگر ما اینو از مستر قطع بکنیم هیچ صدایی از اون اینزرت نمیشنویم. چرا؟ چون در نهایت FL استودیو داره صدای مستر رو به ما میده و اگر یک اینزرتی به مستر وارد نشه ما هیچ صدایی ازش نمیشنویم. مثلا همینو میبینید. الان من میام اینو از مستر قطع میکنم. چطوری؟ این جایی که وارد شده به مستر رو میام اینجا دورش، میبینی یه حالت اینطوری میگیره. اینو میزنم. الان داره پخش میشه ها، ولی ما نمیشنویم. چرا؟ چون به مستر من وارد نمیشه. مسترم خاموشه. میبینی؟ حتما باید این وارد بشه. میزان اینم که چقدر ورودی بدیم به مستر رو هم میتونیم تعیین بکنیم به همین راحتی. حالا اینجا چی میشه؟ ببینید ما میتونیم هر کدوم از این اینزرت ها رو به یه اینزرت دیگه وصل بکنیم، مثل همین مستر. خب الان این وصل شده به مستر دیگه. خب من اینو میتونم به مثلا این اینزرت 29 به اینزرت 30 وصلش بکنم. الان صدای اینزرت 29 میاد میره داخل اینزرت سی و همچنین داره میاد میره داخل مستر. یعنی صدای من در واقع 2 برابر شده، دابل شده. خب چرا؟ چون هم مستقیم داره میره به مستر، هم داره میره توی اینزرت سی و از سی دوباره داره میره به مستر. 2 تا میشه. خب حالا من اینو قطع میکنم، میام روی یک صدایی که چرا انقدر روش افکت باز کردیم که نابود شده. همین اینزرت 24 رو میارم وصل میکنم. بچه‌ها این اینطوری دارم حرکتش میدم. اینزرتمو شیفت و نگه داشتم و غلطه وسط موس رو میچرخونم. با آلت هم میشه. آلت رو نگه دارید و با کلیدها نشانگر روی کیبوردتون این فلشا با اینا هم میتونید جابجا کنید، یا میتونید مثلا 2 تا رو سلکت کنید 2 تاشو این کارو بکنید. خب میبینی اینطوری هم میشه. حالا داشتیم چی میگفتیم؟ الان این اینزرت سیمون همونه. خب من اینو جابجا میکنم رو چنل رک. اگه نگاه بکنی هی داره شمارهش تغییر میکنه. میام اینو وصل میکنم به اینزرت 31. ببین 2 برابر میشه. خب پس من باید بیام اینو از مستر قطع بکنم که 2 برابر نشه. الان دیگه صدای من از اینزرت سی میره داخل 31 و از 31 میره به مستر. اینو تا بی نهایت میتونید انجام بدید. الان اینزرت من از 30 میره توی 31، از 31 نره به مستر بره به 32، از 32 باز نره به مستر بره به 33 و از 33 بره به مستر. ببین صدا الان اینطوریه. ببین هی از تو این میره تو بعدیش، از تو بعدی به بعدیش. حالا این چه کاربردی داره؟ ببین مثلا اولین کاربردش اینه که آقا شما میگی من این 10 تا اسلاتم پر شد، من میخوام 20 تا پلاگین باز بکنم،
10 تا پلاگین اینجا بیشتر نمیتونم باز بکنم. خب من به شما میگم که اینو بیا روت کن به این وصل کردن میگیم روت. خب بیا اینو روت کن به اینزرت بعدیش و توی بعدیش پلاگین بده، هیچ فرقی نمیکنه. بعد بعدیشو وصل کن به مستر. دیگه از این من اینا رو قطع میکنم. جدا از این شما دیگه الان یک حالت جهان باز میشه دیگه. خب خیلی کارا میتونی بکنی. مثلا من میخوام یه افکت رو به 10 تا صدا بدم. خب میام مثلا این درامامو همه رو انتخاب میکنم با همون کنترل که گفتم، کلیک چپ رو میگیرم میکشم انتخاب میکنم و روی یه اینزرت خالی مثلا 33 کلیک راست میکنم root to this track only، یعنی فقط وصلشن به این ترک، از مستر قطعشن به طور اتوماتیک. اگه بالاییشو بزنم دیگه از مستر قطع نمیکنه. خب هم وصل میکنه به این اینزرتی که روش کلیک راست کردم یعنی اینزرت 34 و هم به مستر وصله. ولی من اینو میزنم که دیگه از مستر قطع بکنه. حالا همه درامز من الان رفتن به 31 و بعد از به 33 و بعد از 33 رفتن به مستر. حالا من هر افکتی که الان به 33 بدم، حالا من 33 رو آوردم اینجا شد 11، هر افکتی که به این بدم به کل درامزم اعمال میشه. ببین الان من میام مثلا یه اکولایزر باز میکنم، همه درامزم تحت تاثیر قرار میگیرن. خب چون همشون اومدن به اینزرت 11. حالا من میتونم این اینزرت 11 رو بیام بزنم کلیک راست، این گزینه اول رینیم، یا هم که میتونم شیفت رو نگه دارم کلیک چپ کنم، این خیلی سریع تره. بعد بزنم مثلا مستر درامز. اوکی، یه رنگی هم مثلا بهش بدم، یه رنگ پر رنگ که معلوم بشه این مال درامزمه. ببین این دیگه هر افکتی من بهش اعمال بکنم همه درامزم تحت تاثیرشه. یا همه گیتارامو میتونم یه اینزرت براش بسازم، همه وکالامو یه اینزرت براش بسازم. حالا یه چیز دیگه هم بهتون بگم، اینم کاربردیه. مثلا این اینزرتو میبینی این مستر من چسبیده به این بغل اصلا نمیره. خب من میخوام مثلا این مستر درامزم هم همین اتفاق بیفته، کلیک راست میام اینجا داک تو، الان روی میدله یعنی وسطه. خب لفت دیگه رفت سمت چپ، ببین چسبید به اون بغل مثل مستر. حالا داک تو رایت اومد این ور دیگه چسبید به این بغل. حالا من مثلا میخوام اینا همه رو داک تو رایت بکنم، ببین همه چسبیدن به این بغل. نکته دیگه ببینید شیفت رو اگه نگه دارید و کلیک چپ بکنید قفل میشه اون اینزرت. قفل که بشه دیگه مثلا من اینو سولو میکنم این خاموش نمیشه با اونای دیگه. خب من هر کار میکنم این تحت تاثیر قرار نمیگیره، فقط مگر بیام روش مستقیم کلیک چپ بکنم، دوباره شیفت رو نگه دارم کلیک چپ کنم، از حالت لاک یا همون قفل خارج میشه. ایناها رو هم میتونید همون کار بکنید، ایناها رو هم میتونید، ببین ایناها رو هم میتونید شیفت رو نگه دار و کلیک چپ کن، همه رو میتونی قفل کنی یا اینکه قفلش رو آزاد بکنی. یه چیز باحال دیگه بهتون بگم، توی این ویو که بیای کالرفول میکسر ممکنه برای شما رنگا رو یکم کم رنگ نشون بده اینطوری. خب میای اینجا نوشته میخوای کم رنگ باشه یا متوسط باشه یا خیلی پر رنگ، من روی متوسط میذارم. مثلا این یه چیز باحال. ببینید ما یه سپریتور داریم، حالا اینو از اینجا ولش کن. این میبینیم یه فاصله میندازه، یه خط میندازه جدا میکنه، کلیک راست سپریتور، اینو که بزنی سمت چپ اون اینزرت یه خط میندازه و جدا میشه. میتونید دسته بندی کنین اینزرتاتون رو، گروه بندی کنین. گروه بندی هم که میکنیم میاد همین کارو میکنه برات. آقا یه چیز خیلی مهمه دیگه من یادم رفت بهتون بگم، خیلی کاربردیه، موندم چطوری اینو یادم رفت بگم توی ویدیو، حالا الان دوباره دارم براتون ضبط میکنم. ببین یه وقت هست شما میخوای مثلا این صداهاتو، حالا VST هستش یا سمپل هستش یا هر چی که هست، میخوای اینها رو روت کنی به میکسه. خب مثلا من میخوام اینا رو روت کنم، خب راهش اینه که بیای به اینا شماره بدی دیگه، مثلا 52 53 54 هی یکی یکی شماره بدی. ولی اینطوری خیلی طول میکشه که ما یکی یکی هی بریم اینا همه رو شماره بدیم. یه راه خیلی ساده تر اینه، اونایی که میخوای روت بشن رو سلکت بکنی، مثلا این 5 تا. خب بعد بیای از یه اینزرت خالی، مثلا من میخوام از 28 به بعد اینا روت بشن، از شماره اینزرت 28 من به بعد اینا همه روت بشن. روی 28 کلیک راست میکنی، چنل روتینگ و گزینه دوم روت سلکت چنل استارتینگ فرام دیس ترک، یعنی از این اینزرت به بعد به ترتیب همشون روت بشن. ببین خیلی راحت، از همین یکی یکی بهش شماره داد تا آخر. این خیلی سرعتتون میبره بالا. اگه بخواین همه اینا رو شماره بدین، همه رو سلکت میکنی، اینو میزنی و بعد از اینجا اینو میزنی دیگه،
30 تا 50 تا صدا رو یهو بهشون شماره میدید. همین چیزایی که گفتم حتما تمرین کنید. همین الان داخل FL استودیو برید تو میکسر این چیزایی که گفتم رو رنگ بندی کنید، اسم بدید، گروه درست بکنید، روت کنید. این روت کردن خیلی مهمه، بعدن خیلی به کارتون میاد و خیلی حرفه‌ای‌تر میتونید میکس بکنید. و همین دیگه، فقط باید تمرین بکنید و آموزش ببینید. قسمت‌های بعدی FL استودیو رو منتظر باشید. میریم سراغ بقیه پنجراش و همش رو بهتون میگم. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. تا ویدیو بعدی میبینمتون.